سلام، با خبر این ساعت طلوع با شبکه جهانی طلوع نیوز خوش آمدید. امروز یکشنبه 20 ماه حمل سال 1391 هجری خورشیدی است که برابر می شود با 8 ماه اپریل سال 2012 میلادی. در آغاز سرخط چند خبر. سپردن رسمی مسئولیت عملیات ویژه به نیروهای امنیتی افغان. نگرانی مالی استناد افزایش نامنی ها در شمار از ولایت ها. و تاکید حکومت هند بر عادی شدن رابطش با پاکستان. شجاع زکی هستم با مشروع خبرهای این ساعت. مسئولیت عملیات ویژه رسما به نیروهای امنیتی افغان سپرده شدند. بر بنیاد توافقنامه‌ای که امروز میان وزیر دفاع ملی و فرمانده کل نیروهای خارجی در افغانستان به امضا رسید، پس از این عملیات ویژه از سوی واحد ویژه عملیاتی نیروهای امنیتی افغان برای انداخته خواهند شد. وزیر دفاع ملی حفاظت از زنان، کودکان و آثار باستانی و فرهنگی را از مسئولیت این نیروها در هنگام راه اندازی عملیات ها می داند. پس از امضای توافقنامه‌ای که نزدیک به یک ماه پیش در پیوند با واگذاری مسئولیت های زندان بگرام به حکومت افغانستان میان وزیر دفاع ملی و فرمانده کل نیروهای خارجی در افغانستان امضا شد، توافقنامه دیگری به روز یکشنبه برای واگذاری تمامی مسئولیت های عملیات های شب هنگام به نیروهای امنیتی افغان میان این دو مقام افغان و آمریکایی به امضا رسید. بعد از امروز در چارچوب عملیات خاص فقط قوای افغان خانه های مسکونی و محوطه های شخصی را تفتیش کرده می تواند. وزیر دفاع ملی میگوید که ایالات متحده آمریکا تعهد سپرده است که برای بسیج و آموزش نیروهای ویژه عملیاتی افغان تلاش کند. قوای افغان مسئولیت محافظت از تمام اطفال، زنان و محلات حساس فرهنگی را در جریان تمام عملیات های خاص به دوش خواهد داشت. در همین حال فرمانده کل نیروهای خارجی در افغانستان میگوید با امضای این دو توافقنامه مسئول بازداشت و زندانی کردن هراس افغانان و شورشیان نیروهای امنیتی افغان خواهند. پس از این نیروهای افغان نه نیروهای خارجی مسئول دو بُعد تأمینی امنیت هستند. بازداشت هراس افغانانی که صلح را تهدید می‌کنند و نگهداری آنان در پشت میله‌های زندان. این توافقنامه به این معناست که عملیات‌های ویژه در پرتو قانون اساسی افغانستان ادامه خواهند یافت. واگذاری مسئولیت های زندان بگرام و نیز متوقف شدن عملیات های شب هنگام از سوی نیروهای آمریکایی در افغانستان از شرایط اساسی امضای پیمان راهبردی میان حکومت افغانستان و واشنگتن گفته شده بودند که ظاهرا با امضای این توافقنامه درباره سپردن مسئولیت های عملیات های شب هنگام به نیروهای افغان و نیز امضای توافقنامه‌ای که در حدود یک ماه درباره واگذاری تدریجی مسئولیت های زندان بگرام به حکومت افغانستان امضا شدند، دو شرط اساسی حکومت افغانستان برای امضای پیمان راهبردی با ایالات متحده آمریکا برآورده شدند. راتب نوری، طلوع نیوز، وزارت امور خارجه. این در حال است که دفتر سیاسی طالبان در قطر به زودی گشایش خواهد یافت. معینی سیاسی وزارت امور خارجه میگوید که پشتیبانی کشورهای منطقه از روند صلح افغانستان در حال افزایش است و دفتر سیاسی طالبان برای آغاز این گفتگوها در آینده نزدیک در دوحه باز خواهد شد. در این حال جاوید لودین که به گفته رویترز دارای اصلی سیاست خارجی افغانستان است، تاکید می‌ورزد که حکومت‌های افغانستان و ایالات متحده آمریکا در بازتاب درست و روشن مزایای پیمان راهبردی میان کابل و واشنگتن ناکام بودند. وزارت خارجه از افزایش پشتیبانی کشورهای منطقه از روند صلح افغانستان خبر می‌دهد. معین سیاسی این وزارت با تاکید بر پشتیبانی پاکستان از این روند می‌گوید که اسلام آباد می‌تواند نقش سازنده‌ای را در کشانیدن رهبران طالبان بر میز گفتگوها بازی کند. جاوید لودین صلح و ثبات در افغانستان را به سود سراسر منطقه می‌داند، اما تاکید می‌ورزد که برخی از گروه‌ها این روند را تخریب می‌کنند. همین که گفتگوهای صلح آغاز شوند، ما برخی از عناصر دیگر را نیز در این روند سهیم می‌سازیم. ما نیاز به ایجاد یک محیط داریم تا نه تنها همکاری قطر، بل همکاری‌های کشورهای دیگری چون عربستان سعودی، به ویژه پاکستان را نیز به دست داریم. ما نیاز داریم تا یک محیط را ایجاد کنیم که رهبری طالبان بتوانند به گونه روشن از دفتر سیاسیشان در قطر برای آغاز گفتگوها با حکومت افغانستان کار گیرند.
در همین حال جاوید لودین میگوید که افغانان تصور میکنند که نیروهای خارجی در حال آمادگی برای بیرون شدن از افغانستان و تنها گذاشتن آنان هستند و علت پیدایی این تصور را بازماندن حکومت‌های افغانستان و ایالات متحده آمریکا در بازتاب درست پیمان راهبردی میان کابل و واشنگتن میداند. ما نیاز داریم تا به گونه بهتر ارتباط برقرار کنیم. ما نیاز داریم تا پیمان راهبردی را روشن‌تر بیان نماییم. منافع گوناگون در این راستا وجود دارند. کسانی هستند که برداشت نادرستی از این سند دارند. برخی از عناصر در منطقه امضای این سند را ناتوانی ما در رسیدن به پیروزی و پایان تعهدات آمریکا می‌دانند، در حالی که چنین نیست. جاوید لودین امضای پیمان راهبردی افغانستان را با ایالات متحده آمریکا و کشورهای مهم دیگر به سود آینده افغانستان میداند و میگوید که جامعه جهانی پس از سال 2014 میلادی نیز افغانستان را تنها نخواهد گذاشت. نهاد مبارزه با فساد اداری هشدار میدهد که اگر وضعیت نهادهای دولتی همین گونه باشد، فساد اداری در کشور در سالهای آینده ریشه‌کن نخواهد شد. رئیس اداره عالی نظارت بر تطبیق راهبرد مبارزه با فساد اداری می گوید که وجود فساد گسترده در نهادهای دولتی در دراز مدت این کشور را با فاجعه روبرو خواهد ساخت. این در حال است که رئیس کمیسیون روند انتقال ادامه کمک های جامعه جهانی را پس از سال 2014 میلادی با ریشه‌کن شدن فساد اداری در افغانستان پیوند می دهد. نگرانی ها از گسترش فساد اداری در نهادهای دولتی به تازگی در میان مقام های افغان نیز افزایش یافته است. چنان که به باور رئیس کمیسیون روند انتقال، پس از سال 2014 گسترش فساد سبب خواهد شد تا جامعه جهانی به ادامه کمک هایش به افغانستان تجدید نظر کند. گفته هایی که نهاد مبارزه با فساد اداری نیز به آنها بی باور به نظر نمی رسد. حالا بدون جامعه جهانی ما زندگی کرده نمیتونیم. در افغانستان ایسایی گرفته شده، مردم حتی از امنیت کده فساد اداری را مهمتر دانستن، برای که فساد اداری بین مردم و حکومت فاصله مندازه. وقتی که فاصله را انداخت، مشروعیت حکومت طرف سوال قرار. به باور آگاهان، آوازه ها درباره کاهش کمک های جامعه جهانی پس از سال 2014 میلادی بیشتر نهادهای امنیتی افغان را ناتوان خواهد ساخت. به کلی وقتی که جامعه بین المللی کمک نکنه و از طرف تروریسم و القاعده را برای ما بسیج کنه و را روان کنه به افغانستان و خودشان هم پای خود بکشه، خود به خودی کشور بدل میشه به دوره طالبی. پیش از این سفیر بریتانیا بی توجهی مقام های غربی را در چگونگی کمک های مالی از انگیزه های اصلی و اشتباهی بزرگ جامعه جهانی در گسترش فساد در افغانستان خوانده است. اما رئیس جمهور کرزی همواره وجود نهادهای موازی با حکومت افغانستان را از انگیزه های جدی در گسترش فساد در کشور گفته است. با این همه مجلس سنا از افزایش ناامنی ها در شمار از ولایت ها سخت نگران است. مجلس سنا میگوید که با در نظر داشت تجربه های پیشین احتمال دارد که با گرم شدن هوا هراس افغانان به حملاتشان شدت بخشند. این مجلس می افزاید که مسئولان امنیتی باید روشن سازند که برای جلوگیری از حملات چی تدابیر سنجیدند. در این حال شمار از سناتوران میگویند که حتی در برخی از ولایت هایی که امنیت در آنها تامین بودند، ناامنی ها افزایش یافتند. مجلس سنا می خواهد که نهادهای امنیتی درباره افزایش ناامنی ها در کشور به این مجلس پاسخ بگویند. این مجلس می گوید که احتمال دارد با گرم شدن هوا، قتل های زنجیره ای افراد برجسته از سوی حراس افغانان از سر گرفته شوند. ما به همکاری شما یک نامه بسیار مفصل وزارت داخله نشر میکنیم و همچنان شما از طریق خود که کمیسیون امنیتی و امور دفاعی هستید، مسئولین وزارت داخله را بخیر احضار بکنه. در همین حال شمار از سناتوران میگویند که در برخی از ولایت هایی که حتی طالبان نیز در آنجا حضور ندارند، افراد مسلح غیر مسئول به بازرسی های خودسرانه دست میزنند. این سناتوران می افزایند با آنکه نیروهای امنیتی افغان برای گرفتن مسئولیت های امنیتی نزدیک می شوند، اما ناامنی ها نیز افزایش یافتند. په کمدیش کې چې کوم خلک د دولت دفاع کوي هغه خلک د محاصرې لاندې دي، د څلورو طرفونو ورباندې د ثقیلو سلاګانو انداختونه کېږي او وزارت دفاع ته موږ روزانه په ورځ کې دوه ځلې زه ورسره تماس نیسم چې دا خلکو ته څه کومک ورسوئ، هغه وایي چې موږ پلان سنجوو. در ولایت دایکندي اصلا طالبی وجود نداره. در ولایت دایکندي متاسفانه که امروز ناامنی بیش از حد شده، حتی کسی در خانه خو امنیت نداره. وقتی که پشت در یک خانه تک تک میشه، او اول نول تفنگ خود خارج میکنه، بعد از او باز میگه تو کی هستی، به خاطر از اینکه امنیت نیست.
این در حال است که امام الدین بریالی رئیس مطبعه سکوک وزارت مالیه به روز یک شنبه در حوالی ساعت 8 صبح که به سوی کارش روان بود در منطقه کارتینو کشته شد. بر بنیاد گفته های دفتر رسانه های وزارت مالیه، آقای امام الدین زمانی که از منظرش به دفتر می رفت از یک موتر کرولا هدف گلوله باری قرار گرفت. گفته می شود که هفته پیش نیز آقای امام الدین هدف گلوله باری قرار گرفته بود که در نتیجه آن یک نگهبان وی کشته شد، اما این بار خودش به قتل رسید. فوزیه سادات عضو مجلس سنا از سوی لویس وارن والی متهم شناخته شد. لویس وارن والی می گوید که بازجویی های یک ماه از این سناتور انتصابی نشان می دهند که فوزیه سادات در چندین رویداد اختطاف و قتل دست داشته است. لویس وارن والی می گوید که این نهاد نامه به مجلس سنا فرستاده است و پس از تصویب مجلس سنا لویس وارن والی این سناتور را بازداشت خواهد کرد. لویس وارن والی خواهان تطبیق قانون از سوی مجلس سنا شده است. دست داشتن یک سناتور در آدمربایی و پیوند او با یک گروه آدمربا از سوی لویس آرنوالی ثابت شده است. لویس آرنوالی میگوید که در تفاهم با مجلس سنا بازجویی های یک ماهه ای را که از فوزیه سادات انجام داده است، این بررسی ها نشان می دهند که فوزیه سادات در چندین رویداد آدمربایی دست داشته است. شنبه گذشته تاریخ 12 حمل یک مکتوبی را دوباره به مشوران جرگه دادیم که تحقیقات ما تکمیل شده، دلایل کافی الزام علیه همی خانم جمع‌آوری شده تا تصویب مشوران جرگه را مطابق ماده 102 قانون اساسی در این مورد بگیریم و به توقیف همی خانم اقدام بکنیم. لویس آرنوالی میگوید که مدارک و شواهد بازجویی های این نهاد نشان میدهند که فوزیه سادات به یک گروه آدمربا که ریشه آن در هند است پیوند دارد. میتونیم به طور نمونه از یک دو دلیل بر شما بگوییم که زمانی که یکی ادعای دکتر شعور است که او اختطاف شده بود از طرف همین گروه و او میگفت که من خود بیهوش انداخته بودم که زنگ خانم فوزیه آمد بر برادر خود و برادرش میگفت که بله یک نفرش آوردیم و اجراعات امی برادرش طور گزارش گونه بود به خواهر خود. ما که از کمپانی های مخابراتی پرسان کردیم تثبیت شد که در چهار شبی که دکتر شعور تحت اسارت اختطاف شده قرار داشت، در سه شب از این متواتر ای با برادر خود در تماس بوده. اما این عضو مجلس سنا تمامی این ادعاها را بی بنیاد می داند. صحبت کردن با برادر جرم است. این جرم شاید شما مرتکب شوید. شما لطف کنین هم آواز مرا بگوین. کشید شما ها کشید. از لوی سالان والی این آواز مرا بگیرین و پخش کنین. و به خصوص همون صحبت های مرا اینا بگیرن که باید به حساب این همه که باشه و نمون صحبت های مرا شما بشنوید. این عضو انتصابی مجلس سنا پس از آن به دست داشتن در آدمربایی متهم شناخته شد که یک گروه 8 نفری آدمربایان که در رأس این گروه برادر این سناتور که صمد نام دارد قرار داشت از سوی پلیس بازداشت شد. بر بنیاد گفته های لویس آرنوالی این عضو مجلس سنا و برادرش به دست داشتن در حدود 20 رویداد آدمربایی و قتل متهم هستند. رئیس سارنوایی اختصاصی مبارزه با مسکرات و مواد مخدر میگوید که در یک سال گذشته بیشتر از 700 تن در پیوند با جرم‌های مسکرات و مواد مخدر در کشور بازداشت شدند که 28 تن از نیروهای امنیتی افغان نیز در میان آنان هستند. و میافزاید که بررسی‌ها نشان می‌دهند که جرم‌های مسکرات و مواد مخدر در کشور در یک سال گذشته در مقایسه با سال‌های پیش بیشتر بودند. رئیس سارنوالی اختصاصی مبارزه با جرم‌های مسکرات و مواد مخدر میگوید که این سارنوالی در یک سال گذشته در پیوند با 639 رویداد جرمی بیش از 700 تن را بازداشت کرده است که از این میان 28 تن آنان کارمندان خدمات عامه، پلیس ملی، اردوی ملی و نیروهای امنیت ملی و کارمندان معرف نیز مشمول آنان هستند. بر بنیاد گزارش‌های این سارنوالی در یک سال گذشته بیش از 400 میلیون 88 هزار افغانی، بیش از 24,770 دلار در حدود 16 میلیون 430 هزار کلدار پاکستانی، بیش از 10 میلیون 109 هزار تومان ایرانی و در حدود 1900 یورو را از نزد قاچاقبران در یک سال گذشته به دست آورده است و این پول به حساب قطعی دولت تحویل بانک مرکزی خواهد شد. موظفین امنیت ملی، وزارت دفاع و کارکنان گمرک در این راستا دست به کار شوند. کسایی که در این
قاچاق مبارزه در قاچاق دست دارن اونا را افشا کنن و پنجه قانون تسلیم کنه. به گفته آقای حسین خیلی این رقم نشان می‌دهد که جرم‌های مرتبط با مسکرات و مواد مخدر در یک سال گذشته در کشور افزایش داشته است. ادامه خبرها از طلوع و شبکه جهانی طلوع نیوز. حکومت هند بر عادی شدن رابطش با پاکستان تاکید می‌ورزد. نخست وزیر هند می‌گوید که بهتر شدن رابط میان دهلی و اسلام آباد با سود هر دو کشور است. در این حال رئیس جمهور پاکستان نیز می‌گوید که با نخست وزیر هند گفتگوهای سودمند داشته است. همزمان با افزایش تنش‌های لفظی میان هند و پاکستان بر سر حافظ سعید رهبر گروه جماعت الدعوه، رهبران این کشورهای دارای جنگ‌افزارهای هسته‌ای با هم دیدار و گفتگو کردند. نخست وزیر هند میگوید که دهلی نو و اسلام آباد بر حل اختلافاتشان توافق دارند. روابط میان هند و پاکستان باید عادی شود. این هدف مشترک ماست. ما با مسائل روبرو هستیم و نیز به دریافت راه‌های حل عملی و منطقی دلبستگی داریم. رئیس جمهور پاکستان نیز از گفتگوهای سودمند در تقویت روابط هر دو کشور سخن میگوید. ما گفتگوهای دو جانبه سودمند با هم داشتیم. هند و پاکستان همسایه هستند. ما خواهان روابط بهتر با هند هستیم. رئیس جمهور زرداری در یک سفر غیر رسمی یک روزه روز شنبه به هند رفت. هدف از این سفر زیارت خواجه معین‌الدین چشتی گفته شده است. قرار است نخست وزیر هند به درخواست رئیس جمهور پاکستان برای ادامه گفتگوهای صلح به پاکستان برود. با اکنون نگاه زودگذر داریم بر چند رویداد دیگر در جهان. عملیات‌های نجات برای بیرون کشیدن بیش از 100 سرباز پاکستانی گیر مانده در برف کوچ اخیر از سر گرفته شدند. سخنگوی ارتش پاکستان میگوید که امروز 150 سرباز به منطقه سیاچین کشمیر فرستاده شدند. دیروز در برف کوچ در سیاچین کشمیر 124 سرباز پاکستانی و 11 همکار غیر نظامیشان ناپدید گشتند. حکومت سوریه خواستار یک تضمین رسمی از سوی مخالفان مسلح دولت این کشور شده است. وزارت خارجه سوریه میگوید که حاضر است ارتش را از شهرها بیرون کند، اما پیش از این کار مخالفان باید به گونه رسمی درباره توقف حمله هایشان ضمانت بدهند. این در حالی است که شمار تلفات تازه ترین حمله های ارتش سوریه در بخش های گوناگون این کشور به 130 تن رسید. در تازه ترین حمله یک هواپیمای بدون سرنشین ایالات متحده آمریکا در شرق یمن 8 تن کشته شدند. مقام های محلی یمن میگویند که این افراد امروز در ولایت شبوه یمن آماج حمله این هواپیما قرار گرفتند. باز هم خوش آمدید و این هم چند خبر اقتصادی. در 10 سال گذشته بیشتر از 3 میلیارد دلار در نوسازی و بازسازی جاده های کشور هزینه شده است. وزارت مالیه میگوید که با وجود این هزینه هنگفت، بخشای بسیاری از این جاده ها دوباره ویران شدند. از سوی هم وزارت فائد عامه به شرکت های جاده سازی هشدار میدهد که اگر ثابت شود که آنها در ساخت معیاری جاده ها کوتاهی کردند، این شرکت ها به پرداخت خساره وادار خواهند شد. وزارت مالیه میگوید از 3 میلیارد دلاری که در ساخت جاده های کشور تاکنون هزینه شده است، در حدود 1 میلیارد و 500 میلیون دلار آن از بودجه دولت و باقی از سوی کمک کننده ها اختصاص داده شده است. بخش اعظم زیربناهای ترانسپورتی که در جریان 10 سال گذشته ساخته شدند دوباره تخریب گردیده است که دلیل اساسی آن نبود مکانیزم کنترل کیفیت و مکانیزم مؤثر حفظ و مراقبت آنها بوده. هرچند وزارت فواید عامه کم توجهی شماره از شرکت های جاده سازی و عدم نظارت درست از سوی این وزارت را در پروژه های جاده سازی میپذیرد و بر حل این مشکلات تاکید دارد، اما مشاور رئیس جمهور در امور ساختمانی برای عملی شدن درست پروژه های جاده سازی خواهان ایجاد شرکت های سهامی جاده سازی از سوی حکومت است. یک از عوامل بسامدی که ما در مقابل زود جدا عمل خواهد کردیم موضوع عزیز که ما دیگر نخواهد گذاشتیم که پروژه بعد از 34 برسه. ظرفیت موجوده دولت را منحل ساختیم و نهایت نه دولت و نه سکتور خصوصی قدرت عملی کردن پروژه های بزرگ را داشت که ما نتیجه را فعلا بدبختانه میبینیم. گفته نیست که تا کنون بیش از 7000 کیلومتر جاده در کشور خیرریزی و بیش از 12000 کیلومتر دیگر آن جغل اندازی شده است، اما گفته می شود که بخش زیادی از این جاده ها دوباره تخریب شدند.
در راه اندازی سامانه تی آی آر یا حمل و نقل در کشور کوتاهی شده است. وزیر ترانسپورت وانوردی میگوید با آنکه دو کمیته ویژه روی فعال ساختن این سیستم در کشور کار میکردند و قرار بود که تا اواخر سال 2011 میلادی عملا این سامانه در کشور فعال شود، اما در این کار کوتاهی شده است. در این حال اتاق تجارت و صنایع میگوید با آنکه راه اندازی سامانه تی آی آر کار پیچیده ای نیست، اما دولت به این بخش مهم ترانسپورت اقتصادی اهمیت قائل نمیشود. اتاق تجارت و صنایع میگوید با توجه به مشکلات ترانزیتی کشور با همسایه ها، کارگیری از سیستم ترانسپورت بین المللی جاده برای روابط بازرگانی با کشورهای دور بسیار حیاتی است، اما دولت آمادگی لازم را برای عملی ساختن این سیستم در کشور ندارد. این نهاد از برخورد سیاسی دونرها در تمویل برنامه ها در کشور نیز نگران است. 10 میلیون دلار تنها به خاطر مذاکره چای و سفر و تیاره و هتل کسایی که رفتن به از افغانستان به پاکستان، از پاکستان به افغانستان سرابطا مذاکره کردن که یک سند درست در حقیقت نچنان تکمیل ساختن که امروز درست تطبیق هم نمیشه، اما کس حاضر نیست که 300 هزار دلار به خاطر تطبیق تی آی آر بده. تمام معلوماتی که در رابطه با تطبیق از سیستم هست این معلومات را کسب کنیم و بعداً با یک همکاری متقابل میتونیم ما آغازگر عملی این سیستم باشیم. هرچند گفته می شود که تا یک سال دیگر این سیستم در کشور فعال می شود، اما هنوز روشن نیست که این بار نهادهای مسئول در عملی ساختن این سیستم موفق می شوند یا یک بار دیگر کوتاهی خواهند کرد. با این هم قیمت بعض از ارزهای خارجی در برابر پول افغانی در بازار امروز کابل. یک دلار آمریکایی 49 افغانی و 95 پول، یک یورو 65 افغانی و 40 پول، یک درهم امارات 13 افغانی و 50 پول، 1000 روپیه هندی 1010 افغانی، 1000 تومان ایرانی 26 افغانی و 20 پول و 1000 روپیه پاکستانی 548 افغانی. با عرض سلام به رویدادهای ورزشی خوش آمدید. ورزشکاران افغانستان با دست آوردن 3 مدال نقره و 3 برنز در 18مین درخواست‌های جهانی شاهرا کاراته به کارشان پایان دادند. وحید احمد جویا، یحیی احمدی و عبدالرحمن اعظمی مردان نقره افغانستان در این رقابت‌ها هستند. این رقابت‌ها با حضور 11 کشور در ویبورگ دنمارک برگزار شده بودند و 4 روز ادامه داشتند. مجتمع ورزشی آبی امروز در کابل گشایش یافت. کمیته ملی المپیک ساختن این گونه ورزشگاه‌ها را در پیشرفت ورزش در کشور سودمند می‌داند. این مجتمع ورزشی یک حوض آب بازی سرپوشیده را نیز در بر می‌گیرد که با هزینه 700 هزار دلار آمریکایی ساخته شده است. مسئولان این مجتمع ورزشی می‌گویند که در یک وقت بیشتر از 70 شناگر می‌توانند در این حوض آب بازی کنند. این حوض سرپوشیده بر گستره 630 متر مربع زمین ساخته شده است. کمیته ملی المپیک افغانستان می‌گوید داشتن حوض‌های آب بازی معیاری در کشور در بلند بردن توانایی های جسمی ورزشکاران و شناسایی چهره های برتر بسیار اثرگذار است. اصلا خود باز کردن اماکن ورزشی باعث از این میشه تا ما نخبگان خود بتانیم از طریق اماکن ورزشی بفت دوستانهای خود معرفی کنیم. مطمئن استم با جور شدن همچه اماکن ورزشی استعداده که در بچه های افغان های ما هستن 100% امشالا نتیجه میتر نیاز دارن ورزشکارا به ایتو اماکن ها بسیار سهولت هاست که مربی بر ما آموزش میتن. آقای نیف میگوید ساختن چنین ورزشگاه ها در برنامه های درازمدت کمیته ملی المپیک نیز گنجانیده شده است. و اینکه رقابت های تدارکاتی لیگ برتر فوتبال کابل امروز با پیروزی تیم اردو در برابر جوانان کابل آغاز شدند. در نخستین روز رقابت ها اردو 2-0 جوانان کابل را شکست داد و در دیگر دار تیم بیگ بیار در برابر فیروزی قرار گرفت. هدف از برگزاری رقابت ها آماده سازی تیم ها برای حضور در رقابت های لیگ برتر کابل که به گونه رفت و برگشت برگزار خواهند شد گفته شده است. اکنون توجه کنید به چگونگی هوای فردا. فردا کابل آسمان نیمه آفتابی بلندترین درجه حرارت 19 پایین ترین 11. مزار شریف آسمان نیمه آفتابی بلندترین درجه حرارت 27 پایین ترین 17. قندهار آسمان ابری بلندترین درجه حرارت 29 پایین ترین 13. جلال آباد آسمان آفتابی بلندترین درجه حرارت 30 پایین ترین 19. و سرانجام در شهر هرات آسمان نیمه آفتابی بلندترین درجه حرارت 21 پایین ترین 9.
این بود خبرها تا این ساعت است و جهتان جهان سپاس. از شما دعوت میکنم که با برنامه های دیدنی طلوع و شبکه جهانی طلوع نیوز باشد. وقت خوش، خدا نگهدار.